سلام، چطورین؟ به کانال من و همچنین به ویدیو من خوش اومدین. امیدوارم که یه ولاگ خیلی خوب با هم دیگه داشته باشیم. قراره که یه جای بریم، حالا نمیگم کجا، میبینید آخر ویدیو. و اینکه من از موهام نمیتونم ویدیو بذارم چون برای آماده شدن صورتم موهام نمیتونم بذارم، ولی لباسامو بهتون نشون میدم، چیزایی هم بهتون نشون میدم، رفت و برگشت همه رو بهتون نشون میدم، نگران نباشید. در نتیجه میذارم همین قسمت چیزا که اونو یه دلیلیه، دلیل حجاب نیستش، یه چیز دیگه است نمیتونم بذارم. بریم که با هم دیگه یه روز شب خوب هم داشته باشیم، ببینیم چه کارایی میتونیم بکنیم، بعد آماده بشیم. لباسامو ببینید. خب آقا اینم از لباسم، سر تا پا. ببخشید پشت کم شلوغه، دقت نکنین. آینم هم پاک نمیشه، این هاشم که کار میکنم. یه لباس دکمه‌ای گره‌ای انتخاب کردم که گرهشو میبندم فقط، جلوش اینجوری باز و حالت نیمه آستین طوریه، با یه شلوار لی زابدار که گشادم هست، با یه دونه تاپ سفیدم زیرش. اینم از این. آیفون زنگ خورد، یه چیزی هم واسمون رسید. خب آیفون زنگ خورد، کدامون رسید؟ چقدر خوشگله. سعید وکیلی نوازنده گیتار مندان از مشهد، معتز عزیزم نوازنده پرکاشن از مشهد، شاهین صفدرزاده عزیزم از مشهد، یه عشق خوزستانی در بند ما هستش، فرشاد عزیزم ویالا، امیر حسین زاده عزیزم از مشهد، محمد محمدلو از تبریز آذربایجان. خب اینم از پایان ولاگمون. امیدوارم از اولین ولاگ و از اولین ویدیو خوشتون اومده باشه. همینجوری خوب حمایت کنید که ویدیوهای بهتری هم واسهتون بذارم حتما. و من الان بگم که من خوب مامانیم و چون حیاط داشتم توی حیاطشون گفتم پایان ویدیو خیلی، و اینکه بریم الان با هم دیگه صورتمون و اینا رو بشوریم که بریم بخواب، چون ساعت 12 دقیقه. اینجا یه مامانیم یه هاپو دارن، بریم نگاهش کنیم. بیا مامان، من خودم 4 تا هاپو دارم. شما ایشون نگاهش کن. خدا دلبر. و این همیشه همینجوریه، امیدوارم باشه. بعد ایشون خیلی مهربونه، یعنی خوبه، خوب تو خونه میاد ولی بیشتر تو حیاط دور میزنه برای خودش. بریم صورتمون هم بشوریم. که دیدید توی ویدیوهای قبلی که گذاشتم، یعنی تو همین چند تا ثانیه قبل شما دیدین که من خواب بودم توی ماشین و این چیزا هم دیدید دیگه. ببینید ریمل و اینا همه چیز شده، نگاه. بعد شما اصلا ببینید بچه‌ها اینجا هم نگاه می‌کنم، شدم به خودم نگاه کنم، مثلا اینجا نگاه کنم، اینجا نگاه کنم. شما دقت نکنید. خلاص آره اینجا هم اگه ببینین قشنگ سیاه، اینجا هم اینجا میشه خیسه ولی چیز، اینجا همه سیاه، این پشت سیاهه. بریم که بشیم چون هوا کشه، صدای بدی هم میاد دیگه شرمنده. الان من شما رو بجا بزنم خب اینجا راحتون چجوری میسوزه شد اینجا سوخته داره خودشه خوشحالم.
که در واقع میشه دست نو حضرت عباس به محمد خب پیرو اول دست رو میشونه اینجا دست کنم و اینجا و همه جو برسن دست دست اینجا بعد سابون نه سابون نه بچه رو بعد این اومد خودم اینجا چه بگیم قهوه‌ای به هر کنم مالی صورتم که کنم میتونی که بگیرمی باید بسید نیازی دارم اینجوری کشیدم بسید دیگه اینجا شما مشاهده کنیم سالم رو دارید بکنیم نظر ویدیو هم نمیدونم دروغ نگیم باید نظر ویدیو هم نمیدونم لازم لطفاً نشه کنید موقع شستن من باقی قیافم خیلی خوبه لذت عالیه بچه من از اون اول ویدیو گفتم یادم شده اون اول ویدیو رو ازون بگیرم ولاگ اول ولاگ بود به خاطر این بودش که من خب یادم اصلا نبودش که توی یوتیوب باید گوشی رو اینجوری این گوشی تو نباشه اینجوری باید اینجوری من کل ویدیو رو اینجوری گرفتم هر دفعه اینجوری نمیشد بعد من اون همه رو کات کنم میرم توی ویدیو بگم که اونا رو من یادم رفته بگیرم دلیلش اینه بسن بگم اینم از پایان یه ولاگ کنسرتی ولاگ کنسرتی تا آنجا شده بود همش باک شد ببخشید کم کمه اینجا تو راهرو نور نیست بلکه خیلی کمه نور ببین اینجا نورش بهتره به این بر رو به نور باشه خیلی بهتره ببین بیا بیرون این نگاش کن این نگاش کن خدا بچه بیرون یه هوایی اینقدر هواش خوبه گلا رو ببینید یه گرمه ها یه باد خیلی خنک خیلی خوبی من دارم خیلی خوبه بعد اینجا تخت دارن مهمی این تخت رو اینو میام میذارم اینجاش بعد این چیزی که اینجا زیر روله چیزه پشتی هست چیزم هستش یه جورایی زیرانداز هم هست داخلش اونو درپون اونجوری قیم دیوان کنی تختت برپاست پاپی خلاصه آره